سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. خب ساعت رسیدیم به شهر کرد معروف به بام. مه گرفته بیرونی کاف هستش. مینال شهر کرده چی میبینید؟ دوست عزیزی نوشته شب یلدا چیست؟ امیدوارم حالتون خوب باشه. خب ساعت 5:30 و میخوام برم شهر کرد. حالا این بار تصمیم گرفتم که از شهر کردم فیلم برداری کنم و به شما دوستان عزیزم نشون بدم. با من همراه باشید. ولی قبلش بریم پمپ بنزین و مقداری سوخت بزنیم. سلام دوستان. بین راه قهوه بکنیم و بعدش هم حرکت کنیم سمت شهر کرد. همونجور که از بخار دهانم معلومه که واقعا اما سرد. دوستان الان داخل شهر سفیدشت هستیم. تقریبا حدود نیم ساعت دیگه تا شهر کرد فاصله داریم و هر چیز به سمت شهر کرد میریم واقعا هوا سردتر میشه. حالا خودتون هم میتونیم ببینیم یخ زده. بالاخره رسیدیم به شهر کرد معروف به بام ایران، چون نسبت به بقیه شهرهای ایران از دریا ارتفاعش بیشتره و واقعا هوا سرده. اینم بیمه که قراره بریم داخلش، ولی خب اجازه فیلمبرداری ازش نداریم. فرستادن اداره پلیس میگه برو پلیس را و این مدرک رو واسه من مهر امضا کنو بیا. به خدا دیگه خسته شدم. قول دادن این دیگه آخرین مدرک باشه که از من میخوان. خب اینجا هم پلیس راه و راهنمای رانندگی هستش. اینم آسمون آبی شهرستان لردگان شهر کرد. اگه اوضاع رو دقت کنین همش مه گرفته شهر. امضاش کردیم و اینم تموم شد. الان بریم بیمه. سرد هوا تا این موقع فهمیدیم که من عاشق هوا و حدود چند ماه پیش اومدم داخل این تالار و هنوز که هنوزی مزهش یادم نرفته. خودتون اینجا رو ببینیم و از زیبایی ها لذت ببرید. قبلا که اومدم این پرنده ها نبودن. حالا اول پرنده ها رو بگیرن با قول یکی از دوستان این پرندگان آواز نمی کنن، ناله می کنن چون داخل قفس.
لذت میبره. خوشمزگی قهوه رو تسندال میکنه. این یه نوع سماور و به عنوان واسه شب یلدا تزیینش کردن این دارو. ببین پای نظریم رو فرش این چند تا تابلو اینجا بود رفتش. تابلوهای قشنگی اینجا بودن الان نیستشون. نمیدونم نشه آثار هنرمندان به صورت امانی در اختیار مجموعه قرار دارد، پس حتما بردنشون. تابلوهای واقعا قشنگی بودن. اونایی چی یادشونه من اومدم اینجا فیلم برداری کردم یادشونه چه تابلوهای قشنگی اینجا بودن. قهوه بسیار بسیار عالی و نگاه کنیم اینم آبه، چیز خاصی نیست. زاتون خالی. هر موقع که من میام اینجا باید قهوه اینجا رو بخورم و بعد برم. چیزی که میبینین روی این شیم حک شده عکس ناصرالدین شاست، یکی از شاهان دوره آزاری. بی‌کفایت ترینش بگیم. واقعا دلم نمیاد اینجا رو رها کنم و برم. کاش میشد یه کافه مثل این زن، نمای بیرونی کافه هستش. ترمینال شهرکرد اینو چی می‌بینی؟ رو ببینیم مسافر پیدا میکنیش ببریم سمت لردگان خودمون تنها نباشیم یا نه. رسیدیم شهرستان اومدیم کافه میشه با این قهوه میشه 3 تا قهوه در طول روز فعلا میخورم. خسته شد با هیچ واقعا خیلی خوابم یاد داری گفتم بیام اینجا و حداقل یک بارم شده داخل روز این پارک رو به شما عزیزانشون بدم. پارک چشم واقعا قشنگ.
برم یه حدود 1 ساعتی یا 2 ساعتی بخوابم. ماشین رو من گم کردم، بعدش برم وسیله های امشب رو تهیه کنم. گذشت یلدای شب یلداست. سلامی دوباره خدمت شما دوستان. امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو سپری کرده باشین. حتما سوء اتفاق پیش اومده و ترجمه بد بوده که فکر کردی من این کاپشن رو دادم و یه کاپشن دیگه گرفتم. نه، همونطور که میبینید دارم ازش استفاده میکنم و واقعا بهش نیاز دارم. و موقعی که هوا به شدت سرده من این کاپشن رو میپوشم. چیزی هم که باید بهتون بگم، راستش میخواستم امشب رو جشن بگیرم واسه شب یلدا، ولی فلسفه شب یلدا اینه که دور هم جمع باشن و شب رو با خانواده سپری کنم. ولی همونطور که میدونین من تنها زندگی میکنم و امکان این پیش نیومد و تصمیم گرفتم که سریال یا فیلم سینمایی نگاه کنم. الان هم ساعت 4:30 بامداد هستیم. من به سوالات شما دوستان عزیز جواب بدم. دوست عزیزی نوشته شب یلدا چیست؟ خب فلسفه شب یلدا از زمان زرتشت شروع میشه. در دین زرتشت این شب رو چون از بقیه شبها طولانی تر است نحس میدونستند و فکر میکردن اهریمن ها در این شب به انسان ها حمله میکنن و به مردم میگفتن واسه این که در امان باشن در این موقع شب پیش هم باشن، کنار هم باشن و آخرین میوه های تابستانی خودشون رو بخورن، چه اکثرا انار و هندونه استفاده میشه. چیزی هم هستش باید خدمت شما دوستان عزیز بگم. خیلی سوال پرسیدین از من که چرا مردم عشایر با هم دعوا میکنن و در اثر این دعواها کشته میشن. دلیل این دعواها واقعا یک چیز بسیار ناچیزی هستش و اصلا اهمیتی نداره، ولی کم کم به مرور زمان مشکلات بیشتر میشن و این مشکلات باعث یک درگیری طایفه‌ای میشن که متاسفانه در این درگیری ها مضروب و کشته میشن. مثالی بزنم خدمت شما دوستان عزیز. مثلا کانال شولیز، کانال سردار و کانال راز که پسر عموی هم هستن و پسردایی های بابای من هستن، حدود چند سال پیش بر سر یک زمینی با یک طایفه دیگر دعوا میکنن. یک زمینی که قابل کشاورزی نبود و قابل سکونت نبود و بر اثر این درگیری چندین نفر زخمی شدند و متاسفانه یک نفر هم بینایی خودش رو از دست داد. ولی همونطور که میبینید این چیزها رو داخل کانال های خودشون نمیگن. حالا از من هم پرسیدن، گفتن شبیه سجاد و این قبیل افراد هستی. خب ما اونا پسردایی های بابام هستن و از شباهتی هم باشه به خاطر همینه.
یا یک مثال دیگه رو بزنم. حدود 2 سال پیش بود در منطقه سردشت به خاطر 2 متر زمین یک درگیری رخ داد و این درگیری به خاطر نفاق انداختن بین اون افراد این درگیری بزرگتر میشه و به متاسفانه بر اثر این درگیری یک نفر بینایی خودش رو از دست میده و یک نفر همجون خودش رو از دست میده، چه واقعا ناراحت کننده است همچین چیزایی. ولی با این حال تا به حال کسی در منطقه سردشت به جرم قتل اعدام نشده، چون درگیری ها اینقدر بزرگ هستند و تعداد زیادی در این درگیری ها شرکت میکنند که کسی نمیتونه بفهمه قاتل اصلی چه کسی هستش و خانواده مقتول یک نفر رو به دادگاه پیشنهاد میدن که این یک نفر رو دستگیر کنند یا چند نفر رو، که به واسطه اون عدالت برقرار بشه. رئیس سفیدان و بزرگان محله میاندیگری میکنند و این درگیری پایان میابه با آواره شدن خانواده قاتل و سپردن تمامی اموال به خانواده مقتول. مثلا خانواده‌ای که 2 سال پیش در درگیری یک نفر رو کشتن، حدود 10 تا از ساختمان‌های خودشون و مقدار زیادی از زمین‌ها و تمامی اموال خودشون رو به خانواده مقتول سپردن و الان متاسفانه آواره هستن. و به غیر از منطقه سردشت، بقیه منطقه های جنوبی کشور، لرستان، کوریلو برمد، خوزستان و لرستان، این درگیری ها بسیار بار است. امیدوارم روزی برسه که این درگیری ها تموم بشن و کسی آسیب نبینه. سوالات شما دوستان عزیز رو من بخونم. متاسفانه در مناطق پایین و وضعیت مالی خوبی ندارن و اکثرا معتاد هستند، بچه های خودشونو، دختران خودشونو برای ازدواج به پیرمردها میسپارند در مقابل مقدار پول. میشه پرسپولیس را به ما نشون بدیم؟ من حدود فکر کنم تابستون بود، یک سفری به شیراز رفتم و چندین ویدیو از پرسپولیس، نقش رستم و پاسارگاد گرفتم که میتونید اونها را داخل کانال تماشا کنید و راهنماها هم به خوبی درباره این مکانها توضیح میدن. گفتید لری و بختیاری یکی هستند، با این حال نظریه هایی وجود دارد که میگویند این دو قبیله متفاوت هستند. تفاوت واقعی بین آنها چیست؟ قوم لر
سه طایفه بزرگ دارن: بختیاری، بویر احمدی و لک، که اینها خودشون زیرشاخه‌های جداگونه‌ای دارند، ولی در اصل همه ما لر هستیم و تفاوت ما در لباس پوشیدن و حرف زدن هستش. مثلا لرهای لک بیشتر فکر کنم زبان لری و زبان کردی رو ترکیب کردن و به خاطر همین به اونها لک میگن. در زبان بختیاری حرف ش رو ادا نمی کنن و به جای اون حرف س رو ادا می کنن. در زبان بویر احمدی هم لهجه و هم کلمات نسبت به بختیاری متفاوت هستند، ولی میتونیم زبان همدیگه رو بفهمیم و تشخیص بدیم که از چه طایفه هستیم. امران از فیلم های کانال ها همه جا جاده های آسفالت شده را میبینی. کجای ایران جاده های بد هست؟ این دوستان، این کانال ها اشایر نیستن. من بارها به این نکته اشاره کردم و اشایر واقعی در جاهای دیگری زندگی میکنن که متاسفانه راه های اونجا واقعا صعب العبور و بد هستش. امران پس از خاندان سیف الله هستی. من واقعا سیف الله رو نمیشناسم، نمیدونم منظورتون کدوم شخص هست. چرا اکثر خانواده ها حمام ندارن؟ یا اگر دارن دور از خانه می سازن؟ دوستان عزیزان، من بازم میگم این خونه های واقعی اونها نیست. من با این که داخل این خونه دارم زندگی میکنم، تنها زندگی میکنم، حمام دارم، حمامم داخل خونه هستش و به این شکل نیست. اینها همش فریب و دروغگویی هستش. امران رقص دعوای دو مرد با چوب و ضربه زدن به پاهای یکدیگر، من معنی را نمیفهمم. می توانید آن را برای ما توضیح دهید؟ یکی از اصلی ترین رقص های بختیاری رقص چوب هستش که این هم نشأت میگیره به زمانهای گذشته، موقعی که تفنگ یا اسلحه جنگی وجود نداشتن. واسه این که در اردوگاه سرجم باشن و همزمان هم مجهز به سلاح باشن، از این رقص استفاده میکردن که هم نشون بدن ما در این حال که شاد هستیم میتوانیم مبارزه کنیم، یا به دشمنانشان بفهمونن رقص ما این گونه است، پس از زنگ ما بترسیم. و این رقص نسل به نسل رسیده و همچنان ادامه داره و نشون دهنده اصالت بختیاری و آمادگی مردان بختیاری است. امران به من بگو چرا ملاها یا امامان در مساجد اشاعره هستند؟ ملاها و
اما آیت الله ها بگم در مساجد هستن ولی اونا فیلم برداری نمی کنن. چرا اشاعره در مساجد نماز نمی خوانند؟ چون پول اونها رو کور کرده، از دین، روزه و نماز اونها رو غافل کرده. چرا مردم اشاعره در مساجد قرائت و تلاوت قرآن را نمی آموزند؟ به خاطر همون دلیل هایی که گفتم. چرا مردم زاگرس در مراسم مرگ یا در مراسم تشییع جنازه زیاد میرقصند، طبل میزنند و با بلنگو با موسیقی و شلیک گلوله در هوا میخوانند؟ همون کاری که در عروسی ها انجام میدهند. خب این کار برعکس کاریه که در جشن عروسی انجام میدن. در جشن عروسی از آهنگ‌های شاد استفاده میکنن ولی در مراسم عروسی از آهنگ‌های غمگین استفاده میکنن و ما اصطلاحاً بهشون میگیم تپی، که فقط مخصوص خاکسپاری هست. و شلیک گلوله نشون دهنده اینه که اون مرد، اون شخص یک شخص بزرگ و ریشه داری هست. قیمت متوسط یک ماشین نو و یک ماشین دست دوم چقدر است؟ اینو واقعا سخت توضیح بدم. ماشین نو اگر در قرعه کشی برنده بشی، هزینه‌ای که باید پرداخت کنیم 400 میلیون تومانی تقریبا. و اگر بخوای از شخص دیگری یک ماشین نو خریداری کنی، حدوداً 2 برابر این قیمت رو باید بپردازی. در ایران واقعا شرایط پیچیده استش و بعضی چیزا رو تا خودتون درک نکنید، تجربه نکنید و اونها رو نبینید نمیتونید متوجه بشید. بسیاری از کانال‌های محبوب اشاعری امسال 2 رویداد مهم در تقویم اسلامی را جشن گرفتند. 2 عید. همه دنیا جشن می‌گرفتند، با این حال یک از این شبکه‌های اصلی حتی یک به بینندگان عید مبارک نگفتن. فکر کنم عید فطر رو میگه و نمیدونم کدوم، حتما عید مبعث و عید فطر رو میگه. دوست عزیز، این اشایر گفتم فاصله گرفتن این کانال ها از دین، مذهب و اعتقادات خودشون و انسانیت فاصله گرفتن و به جرئت میتونم بگم الان دیگه خدا رو پرستش نمی کنن و تنها چیزی که پرستش میکنن پول و ثروت هستش. پس ناراحت نباشید که این 2 رویداد مهم رو جشن نگرفتن. چرا همه با لباسی که تمام روز میپوشند میخوابند؟ نمیدونم. این سوالا واقعا سوالای شخصی هستش و اون شخص باید جواب بده. حتما کسانی پیدا میشن که طرفدار کانال های سردار، شوریز و راز هستند.
و منو متهم به دروغگویی میکنن. حالا پدر حمید و پدر سجاد علی هستش، پدر صلاح الدین محمود که با هم دیگر برای پسر عمو هستن و واقعا این چند تا کانال زندگی خیلی ها رو خراب کردن، در حالی که خودشون دارن زندگی میکنن. خب امیدوارم از این بخش لذت ببرید. ببخشید اگه من در این قسمت چمی ناراحت بودم. امیدوارم هر کجای جهان هستین یک زندگی شاد، موفق و پیروزی داشته باشین. و متاسفم الان که من ویدیوهای خودم هم نگاه میکنم میبینم واقعا محتوای خوبی ارائه نمیدم و همیشه دارم از خودم فیلم برداری میکنم. امیدوارم هیچ وقت تنها نباشید و یک زندگی شادی و آرامشی داشته باشید. دوستتون دارم و خدا نگهدار.